توی این فایل صوتی خواستیم یه بحث خیلی مختصر مفیدی داشته باشیم در مورد چیزی که این روزها به غلط مصطلح به اعتصابات سراسری شده که در واقع همون اعتصابات بازاره و اینکه چه درک و دریافت نادرستی نسبت به این مقوله تو جنبش داره تزریق میشه و این چقدر تبعات داره و چه آثاری میتونه داشته باشه یا چه ضرباتی رو بالقوه میتونه وارد کنه. ما حالا در مورد مسئله اعتصاب، اینکه چه هست و چه نیست و همینطور در مورد اعتصاب سراسری و اعتصاب عمومی به وفور صحبت کردیم، اما اینجا تمرکز رو میذاریم سر همین مسئله اعتصاب کسبه و بازار. یه چند نکته که حول اون هست. شما اگه نگاه کنید رسانه‌های جریان اصلی و محتوایی که اپوزیسیون راست داره تولید میکنه، هر جا که صحبت از اعتصابات سراسری میشه به صورت پیش‌فرض منظورشون همین اعتصابات بازاره، اعتصابات کسبه است. یعنی این دو رو مترادف و معادل با همدیگه در نظر گرفتن و شما ببینید چه حجم عظیمی از انرژی تبلیغاتی داره صرف این قضیه میشه، چقدر فراخوان توضیح شده از سمت خود مردم که 14ام 15ام 16ام یا هر تاریخ دیگه نمیخریم نمیفروشیم، یا پوسترهای درست شد خطاب به صاحب مغازه و فروشنده و کاسب که نون تو خونه مردم نزن، از مالت بگذر، نمیدونم همراه شو با این اعتصابات و چه و چه. فلان خبرگزاری هم که باز میکنیم باز جریان اصلی و نقشه ایران رو میذاره جلوی شما با آب و تاب تمام شهرهایی که در داخلشون به این اعتصابات پیوستن رو فهرست میکنه و خلاصه یک تصویری از این ارائه میشه که به مخاطب اینطور القا میکنه که الان این مسئله اعتصابات بازار و کسبه یک اهرم استراتژیک و بسیار مهم در مبارزه با جمهوری اسلامیه. خب اینجا چند تا سوال مطرح میشه دیگه. اول گفته میشه توی این فراخوان‌ها که نه میخریم و نه میفروشیم. حالا بگذاریم که از دیدگاه و از جایگاه یک مصرف کننده یا از جایگاه یک مغازه‌دار یا فروشنده و کاسب داره این گفته میشه. چه اتفاقی میفته و اینکه شما تو کی میتونی نخرید؟ 3 روز، 5 روز، یه هفته، یه ماه. خب تهش چه اتفاقی میفته غیر از اینکه خب منقرض میشید، از بین میرید، چون واضحه دیگه شما یه سری اقلام روزمره نیاز دارید، شما به روغن و برنج و نمیدونم چه و چه نیاز دارید، باید خرید کنید. گیرم نه 3 روز که ماها طول بکشه. غیر از اینه که شما مصرف کننده از بین میری و در اون سمتش اگه بخوایم نگاه کنیم اون فروشنده تو همین شرایط بحرانی اقتصادی که وجود داره اون چقدر میتونه دوام بیاره؟ باز 3 روز، یه هفته، یه ماه، 2 ماه اونم ورشکست میشه، از بین میره. یعنی یه گزینه جلو گذاشته شده که اصولاً هیچ آسیبی رو، ضربه‌ای رو برخلاف اعتصاب به معنی دقیق کلمه که در واقع منظور همون اعتصاب کارگریه متوجه خود حاکمیت نمی‌کنه. یعنی بار اصلیش رو میندازه روی همین بخشا بدونی که هزینه‌ای داشته باشه برای خود جمهوری اسلامی. بحث که به اینجا میرسه میگن که خب شما نگاه کنید که اگر اعتصاب کسبه و بازار اهمیت نداشت که جمهوری اسلامی واکنش نشون نمیداد. چرا قائم مقام بسیج در یک فایل صوتی افشا شده یا در بولتن‌های افشا شده یه خبرگزاری فارس برای سلامی و غیره میاد روی موضوع اعتصاب بازار متمرکز میشه، آمار ارقام میده، در مورد صحبت میکنه غیر از اینکه اهمیت داره. مسئله بر سر این هستش که ما در پاسخ در واقع به همچین سوالی نمیایم استراتژی خودمون رو بر مبنای واکنش جمهوری اسلامی تعریف کنیم و بسازیم. ببینیم واکنش جمهوری اسلامی چیه، بعد بر مبنای اون یه استراتژی بچینیم. چون اگه اینطوری باشه خب مگه بوق زدن هزینه نداره؟ تو کردستان بندر انزلی به خاطر بوق اعتراضی و بوق شادی شکست تیم ملی 2 نفر آدمو جونشون رو گرفتن. مگه شعاران از بالا پشت بوم یا پشت پنجره هزینه نداره؟ خب یه گام ویژه میاد تیر ساچمه میزنه به شیشه و مجبور میکنه غیره. نمیام میگیم چون پس این هزینه داره و جمهوری اسلامی بهش واکنش نشان میدهد پس ما میگیم یه استراتژی تعریف کنیم، میگیم از تاریخ فلان تا بهمان مثلا کمپین بوق زدن اعتراضی و کمپین شعار دادن از بالای پشت بوم و پشت پنجره منزل رو انجام بدیم. و این حرف هم به این معنی نیستش که نباید بوقی زده بشه یا نباید شعاری از پشت پنجره داده بشه. بحث بر اینه که یک امر فرعی رو، یک امر حاشیه‌ای رو نمیشه آوردش به متن و تبدیلش کرد به یک امر اصلی. نمیشه از یک تاکتیکی خیلی خرد و کوچیک یک استراتژی کلان درست کرد. یعنی انقدر اون رو بزرگش کرد که تبدیل بشه به این که این اون اهرمی است که ما می‌خوایم باهاش با جمهوری اسلامی مبارزه کنیم و زمینش بزنیم، کمرشو بشکنیم. و این اتفاق عیناً در مورد این درک ناقص و اشتباه از مقوله اعتصابات سراسری راه افتاده که میاد اولا معادلش میکنه با اعتصاب بازار و اعتصاب بازار میشه که خب نمیخریم و نمیفروشیم. اولین
تأثیری که خود این روش داره نوعی ایجاد انفعاله. چرا؟ چون شما دیگه کارت مشخصه، یا من کرکرم میدم پایین میشم تو خونه، من مثلا خرید نمیکنم، وظیفه‌مو انجام دادم، مبارزه‌ام کردم، اگر هزینه‌ای داشته باشه پرداخت میکنم. چه نیازی هست برم تو خیابون و ریسک بردارم و گلوله ساچمه‌ای بخورم و بازداشت غیره؟ نمیکنم اون کارو. به نفع این سبک کار مثلا خیابون رو خالی میکنم. نوعی از انفعال میتونه همین روش به وجود بیاد. و دوم میاد و یک تاکتیکی رو جلوی افراد قرار میده که آسیب رو از رو جمهوری اسلامی برمیداره و میندازه رو دوش خودشون. یعنی همون قضیه نخریدن نفروختن. کما اینکه اگه یک مثالش رو بخوایم بذاریم، در خود کردستان چند بار اعتصابات بازار به صورت پشت سر هم اتفاق افتاد. نتیجه این شد که یه سری اقلام واقعا کمیاب شد. یعنی بالاجبار بخشا نونوایی ها، بقالی ها، سوپرمارکت ها مجبور شدن باز کنن، برای اینکه دیگه حداقل های مایحتاج ضروری و مورد نیاز ساکنان اون محلات و شهرها تامین کنن دیگه. پس نمیتونه تو ابدی هم چیزی ادامه پیدا کنه و تهش میرسه به این. یک حالتی البته وجود داره که نمیشه ندیدش گرفت و اون مثبته. اونم این هستش که اون اعتصاب بازار به معنی پایین کشیدن کرکه و تعطیل کردن کار و غیره پیوند میخوره به خود خیابان. یعنی ما مثلا موارد متعددی داشتیم، از جمله تهران یه دوره تو بازار آهن شاداباد بود، اخیراً سمت بازار چراغ تهران بود و غیره، که این تعطیل کردن میتونه تبدیل بشه به سنگربندی خیابون، میتونه تبدیل بشه به مثلا شعار دادن، تجمع کردن، بستن جاده و مواردی از این. یعنی ضمن که یه کار تعطیل میشه ولی پشتبندش پیوند بخوره به خود خیابون، نه اینکه خیابون تقلیه بشه و شما برید تو خونت بشینی و بگی آقا من وظیفه خودم انجام دادم دیگه، کاری بیش از این ندارم که بخوام انجام بدم. و یک مورد دیگه هم که میشه اضافه کرد، اینکه بارها اتفاق افتاده که مثلا اعتراضات شبانه بوده، خود نیروی انتظامی میکروفون گرفته، پاساژها مغازه‌ها یالا ببندید، نمیدونم یه گامیجاش اومده با تومش رو به در مغازه کشیده گفته تعطیل کنید. چرا؟ چون هدف روشنه، با تعطیل شدن اونها اولا خیابونا تاریک میشه، چراغا خاموش میشه، دوما جمعیت کاهش پیدا میکنه چون دیگه خیلی از افرادی که برای خرید و غیره اومدن نیستن تو خیابون، و سوم که تو اون فضا شناسایی کردن افرادی که مشخصا به قصد اعتراض بودن خیلی ساده میشه، چون شما دیگه توجیهی نداری برای اینکه بگی من چرا داخل خیابون هستم. پس میبینید که جمهوری اسلامی از این روش، یعنی تعطیل کردن بازار، استفاده کرده. و نکته آخر هم این که تبلیغات عظیمی که داره حول اعتصاب بازار شکل میگیره یک چنین توهمی رو میتونه در ذهن مردم بکاره که گویی جمهوری اسلامی شکست ناپذیره. چرا؟ چون مردم خودشون فکر میکنن که خب ما که خیابون رو نگه داشتیم، اعتصابات سراسری که کردیم، پس چرا هیچ اتفاقی برای جمهوری اسلامی نیفتاد؟ و این میتونه یکی از تبعات و نتایج توهم پراکنی نسبت به ظرفیت و قدرت یک ابزاری به نام اعتصاب بازار باشه. مجموع همینا که بذاریم کنار هم دیگه نشون میده که چرا این برداشتی که از اعتصابات بازار به عنوان اعتصابات سراسری وجود داره در واقع داره یک آدرس اشتباه میده، داره یک استراتژی و ابزاری رو جلو میذاره که کارا نیست در مقابل جمهوری اسلامی. بحث ما این نیستش که نباید باشه. چرا؟ اعتصاب بازار از جهت اعلام همبستگی با معترضان، نشان دادن مخالفت خودشون با حکومت و موارد دیگه بیشتر میشه که به لحاظ روانی و به لحاظ سیاسی اون تاثیر رو داره. ولی اینکه این بخش به قدری برجسته بشه که اصلا جای مفهوم اعتصاب که ماهیتش تو بخش تولید و توزیع باید باشه، اعتصابات کارگری باید باشه، جای اون رو بگیره و تبدیلش کنه به مهمترین اصطلاحی که وجود داره، تبعات منفیش میشه همینایی که من برشمردم. مورد دیگه‌ای هم تبصره مانند میشه به این اضافه کرد، اون هستش که وضعیت یک سری از نقاط ایران، یعنی مشخصا بخش کردستان ایران، با جای دیگه خب متفاوته. یعنی ما اینو میدونیم که حکومت مرکزی یا حکومت‌های مرکزی تاریخاً نیومدن اون بخش‌ها رو توسعه بدن، صنعت خاصی توشون ایجاد کنن، به خاطر اینکه ایجاد اون صنایع و تقویت کردن بخش تولیدی باعث میشه یه طبقه کارگر قوی کرد ایجاد بشه و در یک جامعه‌ای که سابقه سازمانیابی و تحزب داره، یا گرایش‌های چپ، گرایش‌های رادیکال داخلش قوی هستن، اگه این سلاح اعتصاب هم دستشون بیفته از توش یه انقلاب میزد بیرون علیه حاکمیت. درنچه عامدانه اونجا توسعه نیافته نگه داشتن و بیشتر به خاطر مرزی بودنش هم روابط تجاری است، مناسبات تجاری است، سرمایه تجاری اونجا بیشتر شکل میگیره و حول اون شما مثلا بخش‌های مختلف پیدا می‌کنید، از پولبر تا مغازه‌دار و کسب و کارهای خرد و غیره. بافت طبقاتی که شکل گرفته تاریخاً به این دلیل اون شکلی است.
در یکی از شیوه‌های در واقع واکنش نشون دادنش تو مبارزه اعتصاب بازار بوده، ولی در همون نقاط وقتی ما نگاه می‌کنیم هیچ وقت اعتصاب بازار به معنی انفعال نداشته. صبحش کرکره می‌کشیدن پایین، شبش کف خیابون بودن، ولی جاهای دیگه، نقاط دیگه این اتفاق نمی‌افتاده. و تو همین مثلا فراخوان قبلی که دادن، تو فراخوان کنونی که دادن، صرفاً اعتصاب بازار به معنی پایین کشیدن کرکره و تعطیل کردن و غیره، بدون اینکه پیوند بخوره با خیابون. حالا فارغ از این مسائل، یه سوال دیگه هم که مطرح میشه در مورد همین فراخوان 14 15 16 آذر که بخشی از بازارم تو شهرهای مختلف به شکل اعتصاب بهش پیوست و از اون حمایت کرد، اینه که آیا این روند نزولی اعتراضات خیابونی و تعداد کمتر مردم تو خیابون فقط به اعتصاب بازار ربط پیدا میکنه؟ ما تحلیلمون اینه که نه. دلیل اصلی اینه که جنبش تا الان تلفات بسیار سنگینی داده. یعنی شما در نظر بگیرید که حداقل 18,000 نفر بازداشتی داشتیم، دست کم 400 کشته داشتیم، هزاران مجروح و معلول داشتیم. یعنی اون موتور پیشبرنده و محرک جنبش از روز اول تا الان آسیب زیاد دیده. به همین خاطر هم هستش که همیشه از دورهای قبل اینو میگفتیم که مردم تا ابد نمیتونن خیابون نگه دارن، هرچند که این به این معنی نیستش که دوباره برنمیگردن، چون قطعا زمان لازمه تا التیام پیدا کنه و دوباره سر یه مناسبتی یا به بهانه‌ای بیان به خیابون. ولی بدون تعارف اینو باید بگیم که مردم دست خالی نمیتونن تا ابد تو خیابون بمونن و حتی همون سبک اعتراضات محل محور و ضربتی هم که تا الان باعث شده جرقه‌های اعتراض خیابون روشن بمونه هم داره تلفاتش سنگین میشن. یعنی یه جا رو میگیرن، میبندن، شعار میدن، بابت همون هم چند تا بازداشتی داریم میدیم، بابت همون هم تعدادی مثلا مجروح میشن و گلوله ساچمه‌ای. در نتیجه اینجاست که نقش جنبش کارگری خیلی مهم میشه. یعنی اعتصابات کارگریه که میتونه این بار رو از دوش خیابون برداره و یه راهی بشه برای تداوم کم هزینه تر جنبش در مواقعی که مردم خیابون رو نمیتونن نگه دارن. یک وقت تنفسی بهشون میده تا بتونن که خودشون رو در واقع ریکاور کنن و دوباره برگردن. حالا بعضیا این جلو نیومدن جنبش کارگری رو که خیلی عوامل دلایل متعدد و پیچیده پشت خودش داره، میخوان بیان با اعتصاب بازار پر کنن، در واقع اعتصاب بازار رو جایگزین و جانشین اعتصابات کارگری کنن. ولی مسئله این است که این خلأ رو به این شکل نمیشه پر کرد. و حالا اگرم جنبش کارگری نپیوسته، از این نتیجه نمیگیریم که خب پس بریم سراغ یه کار دیگه. بالعکس ازش نتیجه میگیریم که موانع نپیوستنش رو کم کنیم. و خب این میشه گفت وظیفه اصلی یا شاید چالشی در این وظیفه است که روی دوش ما قرار داره.